ادم کوروش خشاییسیه نام خشاییسیه اخامنشیه. سلام به همه. امروز میخوایم درباره منشور کوروش بزرگ صحبت کنیم. منشوری که به عنوان منشور حقوق بشر شناخته میشه و امروز هم یک نسخه از اون در سازمان ملل متحد در نیویورک به عنوان نماد احترام به همه ادیان و نژادها به نمایش در اومده. پس با ما همراه باشین که از اتفاقات و حواشی مربوط به منشور کوروش بزرگ با خبر بشین. اسفند سال 1257 بود. مردم در تهران و سایر شهرهای ایران داشتن برای عید نوروز آماده می شدن. ناصرالدین شاه هم طبق معمول دنبال اشغال خودش بود و داشت مقدمات سفرش به اروپا رو میچید. آخه میخواست برای سوگواری خودش انیس‌الدوله جون سوغاتی از فرنگ بیاره. اما اون سوی مرزها در نزدیکی شهر حله عراق که اون موقع تحت حاکمیت عثمانی بود، یک تیم باستانشناسی انگلیسی به سرپرستی باستانشناس معروفشون هرمز رسام که اتفاقا متولد موصل و اصالتا آشوری تبار بود، در حال کاوش و تحقیق در منطقه تپه عمران که قسمتی از شهر باستانی بابل محسوب میشد بودند. دوشنبه بود. کمی از ظهر گذشته بود. هرمز داشت آماده میشد که یک چرت کوتاهی بزنه که ناگهان صدای فریاد یک کارگر محلی توجه همه رو به سوی خودش جلب میکنه. هرمز سراسیمه به سمت صدای کارگر عرب میدوه. وقتی وارد گودال حفاری میشه با کشف عجیبی روبرو میشه که تا حالا نمونهش رو جایی ندیده بود. اونا تونسته بودن یک استوانه گلی پیدا کنن که یک لوح به خط اکدی با 45 سطر بر روی اون نقش بسته بود. هرمز همونجا فهمید استوانه‌ای که پیدا کرده حتما یک فرمان مهم از طرف یک شخص عالی رتبه میتونه باشه. به همین خاطر سریعا موضوع رو با دوست خودش آستون هنری لیارد در میون گذاشت. سپس اونا تصمیم گرفتن استوانه گلی رو برای تحقیق بیشتر با درشکه به بصره برسونن تا با اولین کشتی راهی لندن و موزه بریتانیا بشه. بعد از اینکه استوانه به لندن رسید، مدیران موزه بریتانیا با اساتید و باستانشناسان دانشگاه کمبریج مشورت کردند و از اونا خواستن تا این استوانه رو با هم ترجمه کنن و اینجا بود که رازی بزرگ برملا شد. منم کوروش، شاه جهان، شاه بزرگ، شاه دادگر، پسر کمبوجیه، شاه بزرگ. مردوک شاهد رنج مردم از ظلم و ستم شاهی نالایق بود. مردوک مرا برای نجات بابل انتخاب کرد. مردوک مرا به فتح بابل راهنمایی کرد. بعد از خونده شدن این نوشته ها توسط باستانشناسان انگلیسی و تطبیق اون با اسناد و کتاب‌های تاریخی مشخص شد که این استوانه مربوط میشه به داستان فتح بابل به دست کوروش بزرگ در آبان سال 539 قبل از میلاد، روزی که کوروش وارد معبد مردوک خدای بزرگ شهر بابل شد. همون جایی که در ابتدا بعضی از کاهنان معبد از جمله نادینا کاهن اعظم معبد مردوک از آمدن کوروش خوشحال نبودند، چون نادینا میدونست که کوروش اهورامزدا رو میپرسته و دوم اینکه رسم فاتحان اون روزگار نابودی کامل شهرها و معابدی بود که برخلاف دین آنها بودند. نادینا هم منتظر بود کوروش فرمان تخریب معبد و مجسمه خدایان شهر بابل رو صادر کنه تا سربازان کوروش معبد و مجسمه ها رو به آتش بکشن. اما کوروش که سیاستمداری بزرگ بود و متوجه نگرانی نادینا و سایر کاهنان معبد شده بود، به سمت مردوک خدای بزرگ بابل رفت و به اون تعظیم کرد و آن را ستایش نمود. نادینا و سایر کاهنان معبد از این حرکت کوروش شوکه شده بودند و تصور می‌کردند دارن خواب می‌بینن. اما کوروش تیر خلاص رو هم زد و از پیشدار کاتب قصر نوبونید که حالا کاتب کوروش شده بود خواست دستورات کوروش رو مو به مو به روی لوح گلی بنویسه تا سند محکمی باشه بر اینکه کوروش پادشاه غرب هاست. کوروش در این منشور گلی بعد از معرفی خودش و نیاکانش و فتوحاتی که کرده و لقب‌هایی که به خاطر این پیروزی‌ها به دست آورده بود، عنوان میکنه که توسط مردوک خدای شهر بابل انتخاب شده تا مردم رو از ظلم و ستم نوبونید نجات بده و مردوک از اون خواسته تا بابل رو فتح کنه. کوروش در ادامه دستور میده که بردهداری و آزار و اذیت اسیران و 40,000 یهودی که در جنگ با نبوکدنصر دوم پادشاه قبلی بابل شکست خورده بودند
و 58 سال در اسارت بابلیان بودن تموم بشه و دستور میده که این اسیران یهودی آزاد بشن و دوباره به اورشلیم برگردن و تمام اشیاء با ارزش معبد سلیمان رو که نبوکدنصر دوم اونا رو بعد از نابود کردن معبد سلیمان با خودش به بابل آورده بود با خودشون به اورشلیم برگردونن و از خزانه شاهی مبلغ قابل توجهی رو به اونا هدیه داد تا بتونن دوباره معبد سلیمان رو بازسازی کنن. جالبه بدونید که جناب دانیال نبی که مقبره‌شون در شهر شوش واقع شده هم از اسرای یهودی در بابل بود که به دستور کوروش بزرگ آزاد شد، اما چون به کوروش علاقمند شده بود تصمیم گرفت در بابل زندگی کنه و بعدها به شوش نقل مکان کنه. لطفاً تو کامنت ها برام بنویس که به نظرت چند تا پیامبر یهودی دیگه در ایران مدفون هستن و علت وجود آنها در ایران چی میتونه باشه؟ نوشتن منشور کوروش باعث شد تا یهودیان علاقه خاصی به کوروش بزرگ پیدا کنند و در تمام متون یهودی بلا استثناء کوروش رو با احترام و با نام نیک یاد کنند. شاید باورتون نشه، اما کوروش تنها شخص غیر یهودی است که در کتب مقدس یهودیان به عنوان ماشیا یا همون مسیح به معنی منجی و نجات دهنده اسمش ذکر شده. آرمیاس از دیگر بردگان بابل بود که با فرمان کوروش حالا دیگه یک انسان آزاد محسوب میشد. آرمیاس که از خوشحالی تو پوست خودش نمی گنجید به خودش قول میده که تا پای جون برای کوروش و اهدافش تلاش کنه. به همین خاطر به جمع سربازان کوروش میپیونده. بعد از فتح بابل این شهر باشکوه به عنوان مهمترین و ثروتمندترین ساتراپ کوروش انتخاب میشه و حالا مصر همسایه جدید امپراتوری بزرگ هخامنشیان میشه. از اونجایی که مصریان در زمان جنگ کوروش و کروزوس پادشاه سارد از کروزوس حمایت کرده بودند، کوروش تصمیم میگیره تا برای فتح مصر اقدام کنه. اما کوروش که حالا دیگه پیر شده بود بیمار میشه و در بستر بیماری از دنیا میره. با مرگ کوروش یک ملت نه، یک امپراتوری عزادار میشه. لشکرکشی کوروش به مصر ناتمام میمونه و این مسئله به گردن جانشینان کوروش میفته. در ویدیوی بعدی درباره پسران و جانشینان کوروش بزرگ و اتفاقات و توطئه‌های عجیب خائنان صحبت می‌کنیم که امپراتوری کوروش رو با خطر انقراض روبرو می‌کنه. ویدیوی بعدی ما رو از دست ندین و اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً با لایک و کامنتاتون کانال ما رو زیبا کنید و ما رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی ما رو هم ببینید.